بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، خداوند متعال انسان را در این جهان به خاطر هدف خیلی بزرگی آفریده است و هدف از آفرینش انسان در این جهان طاعت و بندگی خداوند متعال هست. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، که انسان مخلوق خداوند هست، یک مخلوق مکرم خداوند است. این مخلوق خداوند به خاطر ازی آفریده است که خدای خود را بشناسد، به او ایمان بیاورد و طاعت و بندگی همو خدا را بکند. جهانی که ما دو زندگی میکنیم به خاطر خدمت انسان آفریده شده است. این جهانی که ما دو زندگی میکنیم به خاطر خدمت ما شما آفریده شده است. اگر آسمان است، اگر زمین هست، اگر مخلوقات بین زمین و آسمان است، همش خداوند متعال به خاطر خدمت ما انسان ها آفریده است و ما انسان ها را خداوند متعال به خاطر طاعت و بندگیش آفریده است. این چیز، این حقیقت آفرینش انسان هست، حقیقت آفرینش ما انسان ها هست که خداوند متعال به خاطر این هدف ما را در این جهان آفریده است. لذا دوستا، یکی از راه های رسیدن به پروردگار و خالق جهان است که ما در مخلوقات خداوند باندیشیم. مثل که سلف امت می گفتند که فکر میکنم از حضرت علی رضی الله عنه روایت است، میگوید که فکروا فی آلاء الله ولا تفکروا فی ذات الله. در ذات خداوند فکر نکنید که خداوند از چی درست شده است، وجود خداوند، ذات خداوند چی هست. خداوند هست، ما نمیدانیم که خداوند چگونه هست. این چیزایی است که در رابطه نه علم داریم و نه خداوند برای ما آگاهی داده است. ولی گفته است که فکروا فی آلاء الله، در مخلوق خداوند باندیشین، نه در خالق، نه در ذات خداوند، در مخلوق خداوند. مخلوق چرا میگوین؟ کل ما سوى الله فهو مخلوق. بدون خداوند تمام چیزهایی که در این جهان است همش مخلوق است. بعضی چیزهایی است که مرئی است، بعضی لامرئی است. مثلا یکی از مخلوقات خداوند فرشتگان هست. آیا کسی فرشته را دیده است؟ بله، پیامبر صلی الله علیه وسلم جبریل علیه السلام دیده است. دیگه پیغمبران هم شاید دیده باشن فرشتگان را، ولی ما و شما ندیدیم. رسول صلی الله علیه وسلم جبریل علیه السلام دید در چهره اصلیش و به شکل انسان در بعض اوقات پیش پیغمبر صلی الله علیه وسلم می آمد و بر از او وحی خداوندی را عرض و تقدیم می کرد. ولی ما و شما ندیدیم تا حالا. اگر کسی بگوید که ما فرشته را دیدیم، ادعای کاذب هست. یک مخلوق دیگر است که او را جنیات میگویند، او هم یک مخلوق پنهان هست، تا حالا کسی ندیده است، تا حالا کسی ندیده است، ولی هستند. اینها مخلوق خداوند است. فرشتگان از نور آفریده شده است، جنیات از آتش آفریده شده است، انسان ها از خاک آفریده شده است. دیگر مخلوقات در جهان هست، نباتات است، جمادات است، مایعات است، حیوانات است. حیوانات که ما میگیم تمام زنده جان ها حیوان است. انسان حیوان ناطق است، چارپایه ها هست، پرنده ها هست، حشرات است، دیگر مخلوقاتی که ما میبینیم. این چیز، این مخلوق است. پس خالق خداوند هست و غیر از خداوند دیگر تمام چیزها مخلوق است. تمام چیزها مخلوق است. پس ما مسلمان ها باید در مخلوق باندیشیم
و خداوند متعال بارها ما را به این متوجه کرده است که انسان ها در مخلوقات خداوند بندشن. یکی از مسائل بسیار مهم دوستا که هم مسائل علمی هست و هم قرآن کریم به او بارها اشاره کرده است، در آیت خیلی زیاده اگر شما متوجه شده باشین. ما در ضمن صحبت‌های خود به اشاره کردیم که ششم حصه قرآن کریم در رابطه به جهان هست. اگر ما قرآن کریم 6 حصه کنیم، یعنی 5-6 در مسائل عقیده، در مسائل ایمان، در مسائل احکام، در مسائل اخلاق، در مسائل معاملات، در مسائل روز قیامت هست، جنت و بهشت هست. ششم حصه قرآن کریم در رابطه به جهان هست. در رابطه به جهان هست. اگر شما میبینید در جزء اخیر قرآن کریم، در جزء اخیر قرآن کریم چیست؟ اولین سوره که در جزء اخیر هست به نام سوره نبع هست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. جهان شد. ألم نجعل الأرض مهادا، جهان شد. آیا زمین هموار نیافریدیم؟ والجبال أوتادا، و کوه را میخ کردیم بالای زمین، کوبیدیم بالای زمین که زمین از لغزش در امان باشد. یعنی این کوههای سنگین بلند با قله های بلندش خدا این میخ قرار داد. قبل از آفرینش کوه زمین لغزش داشت، لرزه داشت مثل زلزله. خدا کوه را آفرید و زمین را استاد نمود. از چی؟ از اضطراب و از حرکت که انسان ها زندگی کنه بالای زمین. اگر شما دیده باشین بعض اوقات که زلزله می شد انسان چقدر سراسیمه می شود. در نتیجه زلزله انسان سراسیمه می شود، می ترسد، در حالی که خیلی خفیف است. به مثلا اندازه اگر 6 درجه ریختر برسد یا 7 خیلی زیاد است، انسان بیخی در ترس قرار می گیرد. پس خداوند متعال مثلا در سوره نبع فرمود که مسئله زمین، مسئله کوه، مسئله روز شب یادآوری کرد. همچنان با سوره نازعات است، با سوره عبسه است. در تمام سوره های جزء اخیر قرآن کریم مسائل جهان یاد شده است. آغاز جهان یا نهایت جهان یا وسط. چگونه خدا جهان آفرید و چگونه ما در جهان زندگی میکنیم و چگونه این جهان به پایان میرسد. این مسائل است که قرآن کریم بر از او در رابطه اشاره کرده است و خیلی آیات در این باره نازل شده است. مثلا در سوره تکویر ببینید. در سوره تکویر که سوره 4 جزء اخیر قرآن کریم هست. مثلا سوره نبع هست، سوره نازعات هست، سوره عبسه هست، بعد از سوره تکویر هست، بعد از سوره انفطار هست. سوره تکویر همش از پایان جهان صحبت میکند. اذا الشمس كورت و اذا النجوم انکدرت و اذا الجبال سیرت و اذا الاشار عطلت. از نهایت جهان و از روز قیامت. بعد سوره انفطار هست اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت و اذا البحار فجرت و اذا القبور بعثرت. نهایت جهان شد. پس ششم حصه قرآن کریم در رابطه با جهان هست. پس ما کوشش میکنیم ما مسلمانان که در رابطه با جهان هم کمی بحث داشته باشیم، فکر بکنیم که خداوند متعال این مخلوقات چرا آفریده است، در چه حکمت هست و چگونه آفریده است، چه حقیقت دارد. لذا یک اصطلاح عام است که او را سیر علمی میگویند. سیر علمی سنت هست دوستا. ما از یک جای با جای دیگر می رویم. مثلا مناطق بسیار سرسبز شاداب زیارت میکنیم، میریم به کشورهای مختلف. بسیار کار خوب است.
در اونجا ببینین که خداوند متعال چه عجایب و غرایبی را آفریده هست. با کوه ها بروین، در کوه ها بلند شون، ببینید که این کوه را خداوند متعال به چه زیبایی آفریده است، به چه شکل عجیب و غریب آفریده است. بالای کوه ها درخت هایی است که خداوند متعال چگونه بر از درخت ها آب میدهد، آب میرسد. دریاها را ببینین که او یک جهان دیگری هست. در دریاها طبیعت این دریا آب چگونه است. هذا عذب فرات و هذا ملح اجاج بینهما برزخ لا یبغیان. جهان دریاها هست که خداوند متعال این دریاها را آفریده است به این شکل. این چیز یعنی مسائل از دوستا که ما باید او فکر بکنیم، کم بندشیم. یعنی همش بیهوده نیست که بگویم انسان مسلمان یک شب روز در نماز خواندن مشغول باشد، دیگه به هیچ کسی رابطه نداشته باشه. نه خیر، ای انسان مسلمان، تو جز این جهان هستی و این جهان خداوند بر تو آفریده است. ببینید در این جهان چی هست، چگونه خداوند متعال این جهان آفریده است، به چه زیبایی، به چه شگفتی. این جهان از کوچکترین جزئی از او تا بزرگترین مخلوقی از او چگونه آفریده شده است. آیا روز شده است که ما دو فکر بکنیم؟ امی میوه هایی را که ما شما روزانه نوش جان میکنیم، سبحان الله، آیا روز شده است که شما فکر بکنین امی درختی که تنه دارد، تنه درخت است و در زیر درخت ریشه هست و بعد از او تنه هست، بعد از او شاخه های درخت است و در هر شاخه درخت باز دیگر شاخه های هست و در هر شاخه ها برگ ها هست و در هر شاخه ها میوه های مختلفی هست. آیا روز شده است که دی رابطه فکر کرده باشیم؟ درخت یعنی چوب. شما درخت قطع کنین چوب شد. چوب از اون ما در رابطه با مسائل سوخت استفاده میکنیم. از چوب در رابطه با مسائل سوخت استفاده میکنیم. آیا روز شده است که میبینیم که همین سیب سرخ، زرد، سبز با این شیرینی، با این زیبایی چگونه خداوند متعال را آفریده است؟ دی رابطه فکر کردن بکار است. این سیبی که از این درخت می روید، نمو می کند به این زیبایی، به خاطر که ما را نوش جان بکنیم. چی هست این درخت؟ چوب است. این ریشه ها چگونه آب را نقل می کند به تنه درخت، از تنه درخت به شاخه ها و در اونجا باز خداوند متعال برگ ها را می آفرد، در اونجا باز میوه ها را می آفرد. باز این میوه های شیرین به این شکل زیبا، به این صورت رنگارنگش، یعنی سبحان الله به فکر نیاز داره دوستا، که ما یک روزی کمی فکر بکنیم قبل از اینکه بخوریم. بیره فکر بکنیم دانه های انگور خداوند متعال چگونه آفریده هست. از این درخت است، همش درخت است، چوب است، دو آب در حرکت است. این آب به شاخه های درخت میرسد و از او میوه های چی می شود، ثمر به دست می آید. پس این چیزای از دوستا که ما فکر کنیم، باید در هر مخلوق خداوند فکر بکنیم که چگونه خداوند متعال به این زیبایی چنین مخلوقات آفریده است. چگونه خداوند متعال برای ما رزق و روزی می دهد. در زمین بذر کشت می کنی، از او هزاران بذرهای دیگری به دست می آید، مانند گندم، جو، جواری و دیگر حبوبات. این همش از زمین بیرون می آید. آیا روز فکر کردن که کی را می رویاند؟ بدون شک خداوند متعال. نه دیقان، نه ما، نه آب، نه کود. ما تنها همه قدر مکلف هستیم زمین قلبه کو، در اونجا بذر کشت کو، برای از او آب بته، برای از او کود بته، خلاص شد، مسئله تمام شد. بعد از او کار خداوند متعال است که افرأیتم ما تحرثون
اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون. خداوند متعال میگوید شما تنها کشت میکنین، ولی کی میرویاند؟ رویانیدن این نباتات و این زراعت کار خداوند است. دیگر در اونجا کار انسان نیست، کار انسان تمام شد. اگر تمام جهان جمع بکنین با تمام وسایلی که دارن، یک بذره خودشان کشت بکنه برویاند و خداوند متعال نخواد، او هرگز نمی روید. خدا نخواد هرگز نمی روید. پس رویانیدن کشت و زراعت کار خداوند است، به دست خداوند متعال است، نه به دست ما انسان ها. ما انسان ها تنها قلبه میکنیم زمین را، کشت میکنیم و به او آب میدیم و به او کود میدیم. بعد از او کار خداوند آغاز میشود که او را از زمین برای ما میرویاند و همو رزق و روزی ما انسان ها میشود. نه تنها انسان ها و دیگر زنده جان ها هم میشوند. همین بذرهایی که اگر بذر دانه های گندم است یا دیگر چیز هاست، ببینین از این حشرات میخورد، از این پرنده ها میخورد، از او انسان ها میخورد، دیگر حیوانات استفاده میکند. این همش چیز نعمت های خداوندی هست. پس اسلام به این تاکید کرده است دوستان، تاکید کرده است که ما در مخلوق خداوند باید فکر بکنیم. در هر جا که می رویم چیزهایی که خداوند متعال آفریده است دو فکر بکنیم که چگونه به چه زیبایی آفریده شده است. خصوصا در عصر فعلی که همه جهان در جیب ما شما هست، همین موبایل است یا کامپیوتر است یا اینترنت است یا دیگه است، همه جهان برای ما جمع کرده است. باز بکنین ببینین مخلوقات خداوند، کائنات الهی، زیبایی جهان. روزی پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه شب افتاده بود، میخواست استراحت بکنه، ستاره های زیبایی را در آسمان دید، هم آیت تلاوت کردن که ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا ما خلقت هذا باطلا، یعنی ای بار خدایا این مخلوقات تو بیهوده نیافریدی. همیشه وقتی که ما خواب می رویم، ما شما شب می شود ستاره ها را می بینیم، مهتاب می بینیم، سبحان الله باید بگویم، حمد و ثنای خدا را بگویم که خدا این چیزها را آفریده است. در زمین مخلوقات خداوند می بینیم، باید حمد و ثنای خدا را به زبان بیاریم و بگویم که این چیزها را خداوند آفریده است و بیهوده آفریده نشده است، بلکه در او حکمت ها و درس ها و اندرس ها است که ما مسلمانان او را باید بیاموزیم و در رابطه به شناسایی دین خود، شناسایی خداوند متعال و ایمان آوردن به خداوند و طاعت و بندگی خداوند از او باید استفاده بکنیم. این خلاصه درس هایی که خدمت شما عزیزان عرض میکنیم. خداوند متعال ما شما را از بنده های مؤمن خود قرار بدهد و ایمان واقعی را در قلب های ما جا بجا بسازد و عقیده ما را راسخ بسازد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.